قبل از هر سخن دوست دارم که این شب رو خدمت شما عزیزان، به ویژه عزیزانی که روز جهانی معلولین متعلق به آناست، تبریک بگم و امیدوارم بتونیم که یک شب خوبی رو با هم بگذرونیم. افراد دارای معلولیت در ایران با مشکلات زیادی دست به گریبانند. از نبود قانون حمایت کننده گرفته تا نگاه غیرعادی مردم به آنان. افراد دارای معلولیت از حقوق و امکانات برابر اقتصادی، اجتماعی، سیاسی، فرهنگی و انسانی برخوردار نیستند. حمایت از حقوق انسانی و شهروندی آحاد ملت وظیفه دولت‌ها در همه جوامع و برای همه شهروندان می باشد و نباید هیچ استثنایی وجود داشته باشد. یک معلول به عنوان یک شهروند دارای حقوقی است که این حقوق در بسیاری موارد نادیده گرفته می شود. یکی از نمادهای نادیده گرفتن این حقوق بی‌توجهی به وضعیت شغلیشان است که نتیجه آن برای این قشر در جامعه نداشتن درآمدی برای ادامه حیات و نرسیدن به استقلال مالی جهت خودگردانی، عدم حضور در اجتماع و برخوردار نبودن از زندگی بهتری می باشد. آنها در یک کلام شهروند درجه 2 محسوب شده و تبعیض‌های فراوانی را تحمل می کنند. مرسی از اسم این مشکل یا معلولیت دیسلکسیا است. با توجه به اینکه در انگلستان دیسلکسیا شناخته شده است و حتی دانشجویان به آکسفورد هم می روند، باز هم در کل سطح اجتماع و جامعه برای خانواده های زیر متوسط و خانواده های زیر خط فقر هنوز این معلولیت 100% شناخته شده نیست. همه ما مثل هم نیستیم، حتی با اینکه ممکن است از یک نوع معلولیت رنج ببریم و هر کدام برای رسیدن به هدف کمک‌های مختلفی رو نیاز داریم. همونطور که سیستم درسیشان و فراگیریشان با بقیه فرق دارد، از نظر فکری و افکاری هم شاید فرق داشته باشند که مثل دیگران فکر نمی کنند. ادیسون و اینشتین هم میتونه به ما بگه که با اینکه اونا هم دیسلکسیا بودن ولی از قدرت تخیل بسیار قوی تری شاید از بقیه آدم ها داشتن که تونسته بودن از یک ابعاد دیگری به زندگی نگاه کنن و برای همین حل مسائلی رو که شاید ماس یا جمعیت نمیتونستن، اونا تونستن و شدن ادیسون و اینشتین. برای احساس کنم این غم توی فرهنگ ماست، تو فرهنگ آلمان هم هست، تو خیلی از فرهنگ‌ها هست، ولی تو فرهنگ اسکاتلندی ظاهراً چنین چیزی وجود نداره. از رنج شعر نمی‌آفرینن، اتفاقاً از شادی و خنده و طنز که شعر می‌آفرینن. سعی می‌کنم چیزهای خیلی غمگین نخونم. امشب یه شعر داره که مال سالها قبله، با این شروع می‌کنیم که خنده دارتره، بعد میریم به سمت گریه دارتر. مال اولین کتاب من هست، سال 79 ایرانی چاپ شد. خدمت نازم. تمام قندهای توی دلم را آب کردم برای تو، برای تو که چایت را همیشه تلخ میخوری، خاک بر سرت. حالا ما همش راجع جامعه ایرانی صحبت میکنیم الان تو اینجا، ولی من فکر میکنم که ما توی از خاورمیانه هستیم و بهتره که به کل خاورمیانه فکر کنیم. این شعر من چندین سال پیش که جنگ توی سوریه شروع شد به کودکان سوریه تقدیم کردم. همین الان هم خب باید در واقع به کودکان سوریه تقدیمش کرد با همین شرایطی که الان هست. این آواز ترش کرده است، غم ترش کرده است، برکت برای زمین بیکاست و بیکم ترش کرده است. عبور و مرگ‌های چشمدار شما که میریزد روی هم، بدنش را دیدنی تر می کند. امشب این آه لعنتی کدام گوشه است و من کدام گوشه؟ آوازهای یک طرفه در هوای تکراری به گوش می رسد و گوش کنار کشیده می شود
از گوش کردن. گناه خرد شده من، دلم از تو پر است و لحظه ای که تحمل شویم نزدیکتر می شود. دلم برای قصه ای تنگ است که گفتنش از همه چیز ممنوع تر بود و خواندنش از همه چیز آرام تر. دلم برای آرام آرام همه چیز شدن تنگ است، برای آرام آرام همه چیز شدن. خاک بر سر من و هوا و حوا که هرچه شدیم عاشقانه بود. از بس که خندیدیم و شکل نداشت، از بس که هوا خوردیم و شکل نداشت، از بس مردیم و شکل نداشت. گناه خرد شده من. اینجا انقلاب است، اینجا با خیابان نسبتی ندارد. در گوشهای بزرگ صدای طبل نمی پیچد. هوا کمترین حد تحمل است و قصه ها هم دل دارند. و من که مثل غروب از کنار تو رد می شوم، به خانه می روم در گذشته های سپید. کلافم از کلاف های سردرگم، کلافم از کلاف های سردرگم. ترازو به احترام چه کسی ترازو شده است و آب به احترام چه کسی آب. گناه خرد شده من. خیلی متشکرم. خیلی ممنون. عشق تو در دل نهان شد، دل زار و تن ناتوان شد. رفتی چو تیر و کمان شد، از بار غم پیکر من، از بار غم پیکر من. بار غم عشق را گردون نیارد تحمل. بار غم عشق را گردون نیارد تحمل. چون میتواند کشیدن این پیکر لاغر من، میسوزم از اشتیاقت، در آتشم از فراقم. قانون من سینه من، سودای من آذر من. اول دلم را صفا داد، آیینم را جلا داد. اول دلم را صفا داد، آیینم را جلا داد. آخر به باد فنا داد، آخر به باد فنا داد. عشق تو خاکستر من، عشق تو خاکستر من. من بی خود و تو بی خود، ما را که برد خانه.
من چند تو را گفتم کم خور دو سه پیمانه. در شهر یکی کس را هوشیار نمی بینم، هر یک بتر از دیگر شوریده و دیوانه. جانا به خرابات آ تا لذت جان بینی، جان را چه خوشی باشد بی صحبت جانانه. هر گوشه یکی مستی، دستی ز بر دستی، وان ساقی هر هستی با ساغر شاهانه. تو وقف خراباتی، دخلت می و خرجت می، زین وقف به هوشیاران مسپار یکی دانه. ای لولی بربط زن تو مستری یا من، ای پیش چو تو مستی افسون من افسانه. ای پیش چو تو مستی افسون من افسانه. های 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 دل تنگ من، های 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 دل تنگ من، پیش دوست پیش دوست شده ننگ من. ره کجاست جانم ره کجاست پای لنگ من، ره کجاست ره کجاست پای لنگ من. ره کجاست جانم ره کجاست پای لنگ من، ره کجاست ره کجاست پای لنگ من. آی های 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 دل تنگ من، های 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 دل تنگ من، پیش دوست پیش دوست شده ننگ من. ره کجاست جانم ره کجاست پای لنگ من، ره کجاست ره کجاست پای لنگ من. ره کجاست جانم ره کجاست پای لنگ من، ره کجاست ره کجاست پای لنگ من. های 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 دل تنگ من، های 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 دل تنگ من، پیش دوست پیش دوست شده ننگ من. ره کجاست جانم ره کجاست پای لنگ من، ره کجاست ره کجاست پای لنگ من. ره کجاست جانم ره کجاست پای لنگ من، ره کجاست ره کجاست پای لنگ من.